احتمالاً ازم دلخوری که اون موقع پرونده بروس رو ول کردم. آره واقعا دلخور بودم. پس بذار برات جبران کنم. یه داستان قدیمیه مربوط به پدر و مادر زنیا. پدر و مادر زنیا چه ربطی به بوریس دارن؟ میدونستی زنیا رو ناپدریش بزرگ کرده؟ خب که چی؟ یه زمانی مادر جوون زنیا عاشق مردی به اسم ویکتور بوده، دوست صمیمی همون ناپدریش، و از اون مرد یه دختر به دنیا آورد. بعدش یه چیزی بینشون خراب شد. ویکتور رفت خارج، اونجا کار کاسبی رو انداخت، شرکت خودش، خونه بزرگ، حساب بانکی و کلی پول. دیگه وارثی نداشت. بعدش فهمیدن که سرطان داره و بعدش هم 2 ماه بعد فوت کرد. ولی قبل از مرگش یه وصیت‌نامه نوشت. توی اون وصیت‌نامه نوشت فقط نوشت دختر زنیا حق استفاده از مال اموال داره. چرا انقدر پیچیده؟ نمیدونم، شاید نمیخواسته دل دوستش رو بشکنه. زنیا رو مثل دختر خودش میدونسته. گفته بود وقتی که بزرگ شد، وقتی ازدواج کرد، وقتی نوش بزرگ شد، تا اون موقع کلی زمان میگذره. یعنی میگی بوریس از همه اینا خبر داشته؟ آره انگار که همینطوره. حالا میفهمی چرا نمیخواسته طلاقش بده؟ چون دنبال این بچه بوده. بعدش پشیمون شد، بچه مرد و خودش درخواست طلاق داد، درسته؟ پشیمون شد؟ اصلا به ذهنت نرسید که شاید دختر زنیا زنده باشه؟